من با یک قاشق از همه این موارد آن رو میپزم. روند جدید خونه ما خیلی خوشمزه. سلام به همه دوستان خوبم. بریم که با هم یک غذای خوشمزه دیگه درست کنیم. مواد لازم: عدس قرمز یک قاشق، عدس سبز یک قاشق، بلغور یک قاشق و برنج یک قاشق. حالا همه موادمون رو با آب کاملا میشوریمشون تا خاک و ناخالصی های اضافه شون خارج بشه. زمانی که کاملا شسته شد به تابمون اضافه میکنیم. حالا به مقدار 6 لیوان آب اضافه میکنیم و اجازه میدیم که با حرارت متوسط 1 ساعت بپزه. بعد از گذشت 1 ساعت که بخاری هم گرفته، عصاره گوشتمون که از عصاره گوشت الیت هست به اندازه 1 عدد باز میکنیم و داخل سوپمون پودرش میکنیم. زمانی که کاملا پودر شد 1 لیوان یا 1 پیمانه نخود پختمون رو هم اضافه میکنیم. حالا برای درست کردن سس خوشمزه این غذا از 1 پیمانه ماست و 1 تخم مرغ، آب لیموی طبیعی 1 قاشق و در انتها 1 قاشق آرد اضافه میکنیم. همه این موادمون رو کاملا با هم میزنیم تا یک دست بشه. داخل تابمون مقدار روغن میریزیم و بعد 1 پیاز خرد شدمون رو به تابمون اضافه میکنیم. سیر 2 حبه سیر رو اضافه میکنیم و اجازه میدیم که تفت بخوره. زمانی که تفت خوردن ادویه هامون مثل نمک، فلفل قرمز، نعنا، نصف قاشق چایخوری از هر کدوم اضافه میکنیم. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. زمانی که همه موادمون کاملا پخته شد از آب سوپمون 2 ملعقه اضافه میکنیم به سسمون و بعد هم میزنیم تا هر دو همدما بشن و ماستمون داخل این غذا نبره. زمانی که هر دو همدما شدن به مخلوط تابمون اضافه میکنیم و هم میزنیم و اجازه میدیم که چند دقیقه بجوشه. حالا سیر و پیاز تفت دادمون هم اضافه میکنیم. مجددا همه موادمون رو با هم میزنیم و در انتها درب تابمون رو میذاریم تا با حرارت متوسط به مدت 15 دقیقه بپزه. غذای ما آماده شده و از عطر و بوی این غذا هرچی من بگم کم گفتم. یه سوپ خوشمزه عالی که با کمترین مواد اولیه میتونیم حتی برای مهموناتون هم سروش کنیم. نوش جان. یه سوپ خوشمزه و فوری، یعنی اینقدر خوشمزه بود که با داغ بودنش هم بازم من تحمل نکردم و خوردم. اگر هنوز عضو کانال ما نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. لایک کردنتون باعث میشه که من انرژی بیشتری بگیرم و از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. لطفا زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر بتونین فیلم بعدی رو زودتر از بقیه ببینید. دوستتون دارم.